محصلین عزیز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با امید که شما خوب و صحتمند هستین. امروز درس شما که است به تسلسل درس های سابق که در مورد present value و future value of annuities بود. امروز یک چند سلسله questions یا problems را چی کردیم جمع کردیم و میخواهیم که به شما تشریح کنیم که چه قسم شما از یک پرابلم یا کوشنز که یک قسم نوشته است شما تحلیل کنین که هر کدامش به کدام فرموله مربوط است، چه قسم را حل میکنین. یکیش بر شما تشریح میکنیم و تحلیل میکنیم که هر کدامش در کدام فرموله حل میشه. دیگه این فرموله چی است، چه قسم حل میشه، present، future، annuity، ordinary، همه چیزا را ما خواندیم تشریح کردیم. امروز صرف درس عملی است. خب the question number 1 چی است که if you plan to deposit $1,000 into the bank at the end of each year for 5 years, how much total fund will you have at the end of 5th year if the annual interest rate is 10%. ببین اول شما کوشش کنین که را بفهمانین که چی میگه که اگر شما یک پلان داشته باشین که $1,000 شما دیپوزیت کنین به بانک. ببین اول شما باید بفهمین که این کوشن انویتی است یا نیست. چه قسم میفهمین؟ ببین if you plan to deposit $1,000 into the bank at the end of each year, right, each year. ببین از each year شما میفهمین که each year از each year از اینجا شما میفهمین که این annuities است. صحیح است؟ به خاطر که the annuity تسلسل است و از each year ما میفهمیم که تسلسل است each year for 5 years. صحیح شد؟ یک کپ هر وقت اگر each year for 5 years یا continuously for 5 years at the end of 5 years یک قسم کدوم سنتنس موجود بود شما بفهمین که چی است انویتی است، یک سیریز است، یک گپ. خب از اینجا فهمین که انویتی است. گپ دومی است که if you plan to deposit $1,000 شما میخواین که دیپوزیت کنین $1,000. صحیح؟ اما ایکوال پیمنت که شما دیپوزیت میکنین هر سال در آخر هر سال. سو از اینجا شما میفهمین که امی دیپوزیت که شما میکنین $1,000 فهمین امی چی است؟ امو اماونت است، امو اماونت که شما را دیپوزیت میکنین هر سال 1,000. از ایچ year شما میفهمین که انویتیز است و چند سال است؟ 5 years است. از اینجا شما میفهمین که دیوریشن هم بر شما معلوم شد. خب پس حالی شما نمیفهمین که صحیح است، اینجا فهمیدین که از each year فهمیدین که انویتیز است، از 5 years دیوریشن هم بر شما معلوم شد و پیمنت دیپوزیت یا ریسیت هم بر شما معلوم شد، مگر شما نمیفهمین که یہ present value اینجا ما معلوم میکنیم یا future value. ببین اینجا معلوم میشه از همین question how much total fund will you have at the end of 5th year. ببین how much total fund will you have از اینجا شما میفهمین که this question is just asking something about the future, right. interest rate چند است؟ 10% است. صحیح است dear students. خب چند گپ است باز بر شما تکرار میکنیم، هر question یک قسم شما تحلیل کنین. اول ببین که annuities است. yes it is annuity. payment چند است؟ deposit چند است؟ 1,000 است. this is P the payment or R in our in some formula and شما فهمین که future value را پرسان میکنم. so now how much total fund will you have. say this is what we try to find out in our question. اگر شما هر سال آخر هر سال $1,000 دیپوزیت کنین for 5 years what in 10% annual interest rate است at the end of 5th year how much total fund will you have. so ببین در این فرموله میاد به خاطر که این فرموله کی است به خاطر future value annuities است و امی question هم future value annuities است. صحیح است؟ ما در این فرموله را حل میکنیم.
شما یاد گرفتین که چه قسم ده فرموله حل میشه و چه قسم تیبل استفاده میشه. ما صرف مستقیما اینجا در اکسل بر شما کار میکنیم، شما میتونین که از این فرموله هم استفاده کنین. کوشن نمبر 1 چه قسم حل میشه ببین و ما معلوم شد که چی راست اینجا PMT پیمنت که است، پیمنت equal amount که است و 1000 است. این را نوشته کنین. گپی دومی است که interest rate که است، interest و هم با ما شما داده که او چند است، 10% است. number of years که است 5 است. what they are asking about future value annuity را پرسان میکنه. صحیح است. خب می همه معلومات بگیرین و در این فرموله پوت کنین، محاسبه کنین، بر شما future value محاسبه میشه. but you can use the Excel here very much simple. okay, how you can do it, equal sign و future value را نوشته کنین، start the bracket. خب چیزی که اینجا شما پرسان میکنه با او ترتیب پیش برین. rate چی است، 10% است. number of year comma number of year چند است، 5 اینجا دلار نوشته کرد و خاطر که the فرمتش بود خب 5 ما نوشته میکنیم. صحیح است، 5 نوشته کردیم و PMT پیمنت که است چند است و 1000 است که دیپازیت میشه. right. خب دیگه close the bracket. answer is 6105. یه چی کنیم اینجا کتاکا. خب I think this is clear. okay, this is the formula. just today's practice is that how you can figure out and how you can understand the problem relate to which formula, right? okay, now I'm just coming to the second one. question number 2 cheers Chimi again. if you plan to deposit $1000 into the bank at the beginning of each year for 5 years, again the equation cheers ke agar shumo deposit करें $1000, so this is in our question this is PMT or the payment, right, the equal amount. so in the years beginning of each year as beginning mo me form ke all each year's future value ordinary is for me as in jamo me form ke annuity divas بخاطر که اینجا end at the end of each year بود the question اول end بود از end ما میفهمیدیم که future value ordinary annuity بود با او خاطر از این فایده فرموله استفاده کنیم. مگر وقتی که اینجا beginning موجود بود به این معنی که از each year خو میفهمه annuity است، از beginning میفهم که annuity divas. ببین دو کپ از اینجا معلوم شد که annuity divas only the annuity due present value is پرسان میکنه یا future value. از اینجا میفهمیم how much total fund، از اینجا معلوم شد که future value را پرسان میکنه. صحیح، how much total fund will you have. so once again let me just repeat it. as each year شما میفهمید که annuities است. اینجا فرض مثال نوشته کنید پیش خودتان. اول فرض مثال در question مربوط annuity است، یک گپ. از beginning ما میفهمیم که annuity divas. صحیح، بس که annuity نوشته میکنیم که divas. اگر اینجا end نوشته می بود پس ordinary annuity میشه. صحیح. خب یک گپ خب معلوم شد که annuity divas. باز گپ چی است که present value پرسان میکنه یا future value. so that is why یک گپ دیگه همینجا اضافه کنین که future value. so future value of annuity due. صحیح. so future value annuity due formula is future value annuity due. ببین این question تحلیل کردیم، مجھے گپار معلوم کردیم، پس فهمیدیم که future value annuity due formula است. فهمیدین؟ همین معلومات اکستراکت کنین، از اینجا بکشین و این فرموله چی کنین؟ حل کنین. حالا میگم که این کوشن اینجا در اکسل چه قسم حل میشه. PMT معلوم است 1000 است، interest 10%، year 5 است، future value ordinary annuity. مگر اگر شما متوجه هستین که فرق بین future value ordinary annuity و annuity due ES که same function است، same formula است،
صرف اینجا 1 plus r کتی است ضرب است ملتیپلای است. به این معنی که چیزی که شما یه را محاسبه کردین اگر از تیبل کردین اکسل کردین از مینولی شما حل کردین صرف 1 plus r کتی ضرب کنین جواب present value annuity due بر شما میکشه. So if you just want to find out future value annuity due, right, فرقش چی است که امی ولیو را بگیرین ضرب کنین 1 plus r. 1 plus r چی است 1 plus r is the interest rate here 10%. Omechan the answer is coming 6,715 for million. This is the difference. So I hope dear students you have learned, right, how to compute the future value ordinary annuity and annuity due from these problems. How you can figure them out. مثل که شما رو گفتم شما میتونید که از این فرموله استفاده کنید. امی یکیش برای شما تکرار میکنیم که if you just try to know how to find out this the same answer, this answer using this formula. look یک قسم میشه مساوی نوشته کنین چیزی که اینجا اس پی اس پی چند است 1000 است صحیح ضرب پس بریکت را شروع کنین. د بریکت اینجا چند است 1 right 1 plus 10% بتوان n است n چند است 5 اینجا نوشته کنین بتوان 5 minus 1 whole case هم اگر تقسیم کنین با r چی است و 10% است صحیح است 10% نوشته کنین. پس همگی چیزا که می باز رو ضرب کنین با 1 plus r 1 plus 10%. ببین که جواب چند میه same answer. ببین same answer 6,715 but اینجا ما manually function چی کنیم use کنیم put کنیم. you can use the calculator the same way صحیح. خب so the first question that is done. Okay, question number 2. Okay, this one is done. The first, the second is also done. Now we come into the third one. So question number 3 is قسم تحليل مشا. If you plan to withdraw $1,000 at the end of each year for 5 years, چی معنی؟ اگر شما یک پلان داشته باشین که از بانک $1,000 شما بکشین در آخری هر سال for 5 years صحیح است. ببین try to make sure everything is clear for you. Okay, once again چی میگن اینجا if you plan to withdraw $1,000 at the end of each year ولی شما میخواین که withdraw کنین بکشین از بانک هر سال شما از 1,000 از بانک میکشین for 5 years, right? How much total fund you need to deposit today if the interest rate is 10%? ये چه قسم تحلیل میشه؟ ببین اول ما چه قسم میفهمم که question مربوطی annuities است از each year میفهمم که question چی است annuities است یا کب دوم چه قسم میفهمم که ordinary annuities است یا annuity due است از n میفهمم که چی است و ordinary annuities. از اینجا فهمیدیم که اینجا نوشته کنیم که یه annuity question است. اوکی از n میفهمم و خاطر که n که میه و که ordinary میه پس نوشته میکنیم که ordinary annuity است. دو کپ معلوم شد ordinary annuity است. حالا نمیفهم که یه هم ordinary annuities است right و یکی از annuity due است و این هم ordinary annuity یعنی ordinary annuity اینجا موجود است ordinary annuity اینجا موجود است. همین question number 3 که است ما معلوم کنیم که مربوط ordinary annuity است مگر ما نمیفهم که ordinary annuity to future value را میخواه یا present value. یه further study کنیم چی میگه how much total fund you need to deposit today. It's mean they are just asking about the present value. If the interest rate is 10%, how much total fund you need to deposit today. So by معنی که وقتی که امروز میخواهد شما this is present value of
ordinary annuity. So what is the formula of present value of ordinary annuity? This is the formula, present value of ordinary annuity. این معلومات را میکشیم از اینجا. اول question number 3 چی است؟ each year PMT is 1000, that is given. The N is 5 and interest is 10, but here they are asking present value. They are asking what? Present value of annuity, present value of ordinary annuity. Look dear students, اول ये क्वेश्चन هدف چیه است؟ क्वेश्चन هدفش چیه است که اگر شما یک قسم یک پلان داشته باشین که در آخر هر سال از بانک $1000 بکشین، امروز چند شما حفظ کنین در بانک که بانک شما 10% سرش محاسبه کنه و شما هر سال از بانک بتانین که $1000 بکشین. سو امو ولیو امروز شما میتونین به این فرموله پی وی را نوشته کنین و ریت interest rate چند است می کوشن امی 10% است، right? And then number of year, that is 5 PMT 1000, right? And press enter, that is 3790.79. چی مانا؟ هدفش است که شما امروز 3790.79 deposit کنین و هر سال for 5 years از بانک $1000 چی کنین بکشین. این کدام فرموله حل میشه؟ در این فرموله. صحیح؟ present value ordinary annuity. This is present value ordinary annuity. یاد گرفتین چه قسم فرمولهش تشخیص میشه. صحیح است؟ حالا میریم با number 4. The 4G is if you plan to withdraw $1000 at the beginning of each year for 5 years. خب حالا again چه قسم میفهمی که question چی است؟ annuities است؟ yes exactly. همیشه بر شما میگیم که از each year اینجا continuity است، اینجا series است. از each year ما میفهمیم که چی است؟ annuities است. اینجا نوشته میکنیم که یک گپ تشخیص کنیم که question مربوط annuity است. گپ دوم در annuity خب ما دو قسمش داریم، یکیش ordinary است، یکیش دیو است. yes از beginning میفهمیم که چی است؟ یه دیو است. so اینجا نوشته میکنیم که یه annuity دیو است. دو گپا را چی کنیم؟ تشخیص کنیم. حالا در annuity دیو که است، ببین دو فرموله است، یکیش future value annuity دیو است، یک present value annuity دیو است. ما چی قسم میفهمیم که یه را present valueش میخواه یا future value؟ ببین if you plan to withdraw $1000 at the beginning of each year for 5 years, how much total funds you need to deposit today? Again اینجا شما پرسان میکنه که چند شما باید deposit today، امروز شما باید deposit کنین، و این معنی که از شما present value را پرسان میکنه. So this question, this is the formula we found, present value of annuity due. این فرمولهش هست present value annuity due. چند پول باید deposit کنیم که در شروع هر سال $1000 باید چی کنیم؟ بگیریم. صحیح؟ Okay, so the PMT is given, interest is given, present value annuity is given. all فرقش یه است که the present value annuity ordinary annuity, right, و the present value annuity due فرقش یه است که اینجا صرف 1 plus R کدش ضرب میشه. صحیح؟ و این معنی که سابق ما present value ordinary annuity را محاسبه کردیم. نمی question number 3. question number 4 فرقش یه است که صرف اینجا پیمنت که است ما که میگیریم از باگ beginning است. for beginning امی present value annuity due است، از due میفهمیم که beginning است. فرق بین امی دو فرموله است که صرف اینجا 1 plus R کدش ضرب میشه. به این معنی که if you just want to try to find out present value annuity due, so the same answer here answer چیه؟ شما میتونید که را بگیرین، صحیح، و یا ضرب کنین با 1 plus 10%. صحیح است. یک قسم میتونید که جواب شما بکشین و چیزی که آمد اینجا هم میتونید که ضرب کنین plus 1 plus 10%. یک قسم میتونید، صحیح، اینجا ضرب میتونین که ضرب که میکنین جوابش میه. فهمیدین یعنی؟ So dear students,
this is how you can use Excel to find out the present value annuity div or ordinary annuities. This is the formula. I think the question number 4 is also done. Okay, now we come into next one, which is if you plan to have $10,000 at the end of 5th year, how much you need to deposit at the end of each year for 5 years if the interest rate is 10%. و یک کوشن چه قسم تحلیل میشه و یک کوشن شما چی را پرسان میکنه بسیار آسان است. ببین اول معلوم کنن که همین کوشن یا پرابلم مربوط انویتی است یا نیست. exactly که از اینجا میفهم که each year نوشته است، از همین سنتنس ما میفهم که کوشن مربوطی انویتی است. صحیح؟ سو این را فهمیدیم که به اول چی است که انویتی است. خب گپ دوم، آیا این فرموله د انویتی دیو است یا اردینری انویتیز است؟ رایت؟ از همین گپ اند فهمیدیم که چی است، یه مربوط چی است، مربوطی اردینری انویتی است، به خاطر که د اردینری انویتی پیمنت تا آخر هر سال میشه. دو گپ معلوم شد. خب اول چی است که میگن که if you plan to have $10,000 at the end of 5th year، ولی شما را the end of 5th year خب فیوچر است نه؟ شما فهمیدین که وقتی که شما را گپی فیوچر اینجا زده، so this is future value مربوطی فرموله چی میشه؟ future value of ordinary annuity. خب حالا اینجا چی میسینگ است؟ if you plan to have $10,000، اگر شما میخواین که $10,000 در آخر سال پنجم داشته باشین در بانک، به این معنی که فیوچر ولیو برای شما پیش از پیش داد. صحیح؟ اینجا نوشته میکنیم که در یک کوشن به ما چی داده؟ فیوچر ولیو به ما داده، فیوچر ولیو انویتی به ما $10,000 داد. در کوشن معلوم است. خب how much you need to deposit at the end of each year. ببین امی کوشن بسیار مهم است. حالا میگن که چند شما باید دیپوزیت کنید در آخر هر سال. how much you need to deposit at the end of each year. در هر سال، در آخر هر سال شما باید چند دیپوزیت کنین تا که در سال پنجم در آخر شما $10,000 در بانک داشته باشین. به این معنی که اینجا از شما PMT را غیب کرده. PMT همون اماونت از غیب کرده. ببین در مثال های سابق PMT بر شما داده بود، اینجا ببین PMT 1,000 بود، اینجا 1,000 است، اینجا 1,000 PMT بر شما داد، مگر اینجا بر شما فیوچر ولیو داد، مگر PMT را چی کرده؟ گم کرده. از شما پرسان میکنه که PMT چند باید شما دیپوزیت کنید، PMT چند باید می باشه. number of year 5 interest is 10. so number of years که است، years معلوم است که 5 است و interest rate چند است؟ 10% است. حالا چیزی که میسینگ است و PMT است، یعنی به این معنی که شما در آخر سال چند اماونت دیپوزیت کنین for 5 years مسلسل تا که در 5 سال اخیر شما $10,000 داشته باشین. بسیار آسان است dear students. صحیح؟ equal sign نوشته کنین، اینجا نوشته کنین PMT را که نوشته کنین، حالا چی را میخواه؟ rate معلوم است 10% است. صحیح؟ و همچنان number of years چند است؟ 5. اینجا again $5 هم است، شما 5 نوشته کنین به خاطر که دلار را کار نداریم. صحیح است. باز که از present value جور میکنیم که confusion دور شود، یه چیز جنرال کنین، حالا صحیح شد 5 شد. صحیح؟ یه دلار است، یه فیوچر ولیو. یک گپ یاد بگیرین که در اکسل present value فیوچر ولیو شما در ماینس نوشته کنین وقتی که در فرموله شما محاسبه میکنین. خب در ماینس نوشته کنین. یک دقیقه ما مورد ماینس نوشته کردیم، اگر ماینس نوشته نکنین فرموله ایرر میه. خب فیوچر ولیو یه معلوم است، PMT نوشته کنین. all چی است؟ rate است 10%، number of year that is 5 and present value از ما کار نداریم 0 نوشته کنین، ما future value به ما داد. صحیح است. close the bracket and answer is how much؟ 1,637 $1,637. it's mean که اگر شما در آخر هر سال امی اماونت در بانک
دیپازیت کنین for 5 years. 5 سال پس شما در بانک میتونین که $10,000 است کنین، حفظ کنین، نگاه کنین، وقتی که بانک بر شما 10% compound interest میده. صحیح است؟ خالی اول PMT در کدام فرموله معلوم میشه؟ ببین future value ordinary annuity ما را محاسبه کردیم، future value ordinary annuity است، در این فرموله میشه. مگر در این فرموله چه قسم میشه؟ در این فرموله قسم میشه که ما فرض مثال نوشته میکنیم بر شما، ببین که کدام چیزا اینجا غیب است. خب ببین این را بر شما تشریح میکنیم. فرض مثال ما این فرموله را استفاده میکنیم. در این فرموله خوب سعی ببین که چه قسم معلوم میشه. این پین را میگیریم. خب ببین the future value که است، future value با ما شما داد و future value چند است؟ that is معلوم است که that is 10,000. صحیح است؟ future value با ما داده مساوی ای پی است که ما را PMT میگیم. صحیح است؟ پی با ما نداده به خاطر که معلوم نیست، باز چی است؟ ضرب و ای چی است اینجا؟ 1 plus باز آر است. آر چند است اینجا؟ 10% است. صحیح است؟ بتوانی n چند است؟ 5 minus 1. صحیح 5 است تقسیم 10%. ببین dear students همه چیزا را وضع کردیم اینجا به این معنی که پی نامعلوم است. شما اگر میخواین که پی را محاسبه میکنین، پی چه قسم محاسبه میشه؟ PMT پی را نوشته کنین، یه را مساوی کنین، هر دو طرف به ضریب پی که یه چی است؟ یه ضریب پی است، با چی کنین؟ تقسیم کنین به این معنی که 10,000 یه را تقسیم کنین به چی؟ به این ویلیو. این چند است؟ 1 plus 10%. صحیح است؟ یک قسم 1 plus 10% بتوانی 5 minus 1 و همگی تقسیمی چند؟ 10% است. صحیح است dear students؟ ببین این فرموله است. 10,000 future value با ما داده، یه را وضع کردیم. اینجا 1 plus r است، یه را موضع کردیم. n5 یه را موضع کردیم. r 10% است. اینجا p نامعلوم است. هر دو طرف به ضریب p چی کنین؟ تقسیم کنین، یک قسم فانکشن میه. این فرموله p را که ساده کنین شما جوابش چند میه؟ جوابش ای میه که ما با اکسل چی کردیم و را کشیدیم. صحیح است؟ I hope dear students this is very much easy and simple. خب در یک کوشن شما یاد گرفتیم که چه قسم r معلوم میشه. خب dear students next کب دیس که question number چند است؟ اوکی 5 بر شما کار کردیم. صحیح است؟ number 6. The 6 is if you plan to have $10,000 at the end of 5th year. صحیح؟ ولی again مگابس اینجا که شما رو میگن که شما پلان داشته باشین که $10,000 شما دیپازیت کنین. صحیح است؟ و این معنی که امی $10,000 که ما نوشته کرده چی است؟ future value است. This is all the future value با ما داده از اینجا فهمیدیم. Okay. How much you need to deposit at the beginning of each? All the same question like the previous. مگر اینجا شما پرسان میکنن که شما چند پول باید دیپازیت کنین در آخر هر سال. اینجا با شما میگن که چند پول شما دیپازیت کنین در شروع هر سال. با این معنی در question number 6 میگن که اگر شما 5 سال بعد در بانک $10,000 داشته باشین، در شروع هر سال شما چند پول باید داشته باشین تا که 5 سال پس پیش شما $10,000 چی شوه؟ حفظ شوه اگر بانک شما را 10% اینترست پی میکنه. صحیح است؟ اگر میگیم که چه قسم میفهمیم که به کدام فرموله مربوط است؟ اول ببین بسیار آسان است. از این چیز میفهمم که این چیز انویتیز است، قسم تحلیل میشه. از این میفهمم که انویتی دیو است. چی است؟ انویتی دیو هم معلوم شده. اولی گپی فیوچر ولیو است نه، سوری از بیگینینگ ما میفهمیم که انویتی دیو است. چی؟ از بیگینینگ. اینجا در یک کوشن از بیگینینگ ما میفهمیم که انویتی دیو است. سو انویتی دیو معلوم شد. اولی نمیفهمم که
فیوچر مربوط فرموله فیوچر ولیو میشه یا پرزنت ولیو میشه. اینجا که فیوچر ولیو بر شما داده به این معنی که گپ است که مربوط فیوچر ولیو میشه، جو فیوچر ولیو آف انویتی دیو. خب معلوم شد که فیوچر ولیو انویتی دیو کدام فرمولهش است؟ فیوچر ولیو انویتی دیو یه فرمولهش است. صحیح است؟ و همی کوشن که پیش ازی بود او فیوچر ولیو اردینری انویتی بود. یہ فیوچر ولیو اردینری this one future value ordinary annuity this one, right? Now future value annuity due yes یہ فرمولهش است. ببین future value annuity due future value annuity due فرق بین future value ordinary annuity و future value annuity due فرقش این است که سوری چی شده future value yes ما اشتباه کردیم. future value annuity اینجا present value است. خب اشتباه نکنین. این future value annuity ordinary annuity است، این future value annuity due است. فرقش این است که در question number 5 اینجا at the end of each year شما deposit میکردین و question number 6 شما beginning. از the beginning چی است که فرق بین دو فرموله ای میشه که اینجا کتش 1 plus r ضرب میشه. So that is why this is future value annuity due. خب ما در question 5 معلوم کردیم که اگر شما در آخر هر سال 1637.97 دیپازیت کنین 5 سال پس 10,000 ازش جور میشه، مگر در آخر سال اگر شما یه دیپازیت کنین. ولی اگر شما میخواین چند باید اگر شما در شروع سال دیپازیت کنین که $10,000 ازش جور میشه. صحیح فرموله است. فرقش چی است که صرف در آخرش 1 plus r ضرب کنین. ما هم اینجا 1 plus r در آخرش ضرب میکنیم، این ولیو را میگیریم 1 plus r کتش ضرب میکنیم، جواب ما را میکشه، PMT معلوم میشه. صحیح است؟ ببین dear students که برای شما میگیم که PMT در این فرموله چه قسم معلوم میشه، همگی ولیو ها را وضع میکنیم باز برای شما معلوم میشه. ببین اینجا نوشته میکنیم که first future value به ما داد که future value چند است؟ that is یک دقیقه که پینه بگیریم. okay future value annuity due است، نه این فرموله است. خب future value annuity due با ما ولیوش داده که او چند است؟ ولیوش است 10,000. در این فرموله وضع میکنیم. صحیح است؟ مساوی پس چی است؟ پی نامعلوم است، ما معلوم میکنیم. پس چی است؟ ضرب چی است؟ ضرب یک قسم است. look dear students این را وضع کنین، اینجا میگه 1 plus r که r چی است؟ r هم معلوم است که اینجا 10% است، این نوشته میکنیم که 10% است. صحیح شد؟ با توان n که n اینجا 5 است minus 1 کنین. صحیح شد؟ و همگی تقسیم چند کنین؟ 10% r است. معلوم شد؟ اینجا هم نوشته کنین که 1 plus 10%. صحیح است dear students؟ حالی چی کنین؟ حالی ای را ساده کنین. شما که ساده میکنین هر دو طرف به ضریب پی چی کنین؟ تقسیم میکنین. صحیح؟ به ضریب پی که تقسیم کنین این جمع پی مساوی میشه. اینجا نوشته میکنیم 10,000. صحیح؟ یک قسم نوشته میکنیم تقسیم چی؟ این همگی چیزی که اینجاست همگی را نوشته میکنیم. خب تقسیم yes 1 plus 10%. صحیح است؟ باز 1 plus 10% در مخرج چی است؟ اینجا minus 1 در مخرج است 10%. صحیح شد؟ ولی یه هم کتش است، نه؟ یه ضرب است. فرض مثال یه ولیو که است 1 plus 10% که است او در مخرج است، نه؟ ببین
$10,000 تقسیم میکنیم. تقسیم که میکنیم به این معنی که همگی ولیو که است در مخرج است. صحیح است؟ یکی در مخرج است. ما میخوایم که 1 plus 10% که است برای به صورت روان میکنیم. حالی 1 plus 10% یک قسم است. یعنی اگر بگویم ضرب 1 تقسیم 1 plus 10% یک قسم است. صحیح است؟ ما چی را میکنیم که یه ولیو که است، یه ولیو را ما روان میکنیم به صورت که روان میکنیم باز چه قسم میشه؟ یک قسم میشه. متوجه باش که پی اینجا چند است؟ 10,001 دقیقه. این را چی کنین؟ قسم 10,000 صحیح است. خب اینجا 10,000 را 1 دقیقه 10,000 را تقسیم کنین. just a minute, what's wrong here? okay, 1 minute. okay, حالی اینجا 10,000 را چکنین تقسیم کنین. تقسیم 1 plus 10% minus 1 ये همگی یک ترم است. تقسیم 10% صحیح است. ये 1 تقسیم 1 plus 10% است. یعنی شما میدونید که یک قسم نوشته کنین. ببینید ضرب نوشته کنین که 1 plus 10% به توان minus 1 یک قسم هم میتونین. صحیح است؟ چی کردیم که اینجا 1 plus 10% است. نه را به صورت روان کردیم. به صورت که روان میکنین امو عدد که است توانش چی میشه؟ منفی میشه. فهمیدین؟ یعنی ببینید یه چی است. خب 10,000 تقسیم یمی ترم است ضرب یه است. صحیح است؟ می صورت کتی می صورت ضرب میشه، مخرج کتی مخرج ضرب میشه، پس ازش یک قسم ترن جور میشه. اگر ما میخوایم که می مخرجش به صورت روان میکنیم باز یک قسم میشه. حال ای را که ساده میکنیم P is equal to 10,000 تقسیم یمی ترم باز ضرب کنیم به ای جوابش exactly میشه چند. ای را بر شما میگیم. ببین در اکسل چه قسم میشه؟ در اکسل یک قسم میشه که این فرموله است که برای شما مستقیما محاسبه کردیم و اگر شما میخواین که منولی محاسبه میکنین میتونین. مگر یه را ما PMT را معلوم کردیم تا ای جای. ببین تا می جای را ما محاسبه کردیم تا ای جای چی شده؟ محاسبه شده. این جوابش yes. صحیح؟ مگر ما میخوایم که کدام دا انویتی دیو معلوم میکنیم. دا سچویشن انویتی دیو که تشی همی 1 plus 10% چی میشه؟ ضرب میشه. همی ویلیو را میگیریم 1 plus 10 minus 1 یک که تشی ضرب میکنیم او جوابش میه. خب چه قسم ببینالی مثل که با شما گفتم که همی ویلیو را میگیریم. صحیح است؟ only PMT if in case of دیو ما معلوم میکنیم چه قسم انویتی دیو. همی ویلیو را میگیریم ضرب کنیم با 1 plus 10% به توان minus 1. خب جوابش میشه چند؟ 1489. Dear students, once again I'm just simply repeating. This is the formula. بسیار آسان است. question number 6 چی است که future value بر شما داده اینجا شما وضع کنین. به خاطر که اینجا چی است؟ annuity است. از میفهمیم که annuity است. دیو از کدام جای میفهمیم؟ از beginning است. صحیح است؟ با او خاطر ما future value annuity که future value به ما داده
ده فرموله ما محاسبه میکنیم چی را محاسبه میکنیم که پی را محاسبه میکنیم همه ولیوش اینجا وضع کنیم پی میسینگ است همین پی ولیو معلوم کنیم exactly this answer will be given to you. I hope you got this question. Okay, now I'm just coming to explain question number 7. If the future value for 5-year end deposits of $1,000 each into the bank is 8,000, how much is the interest rate? Or interest rate chandas. ببین در این کوشن چی است؟ همه چیزا بر شما داده the future value است اینجا از اینجا ما میفهمیم که the future value for 5 years به ما داده که چند است 8,000 است صحیح future value به ما داده که فرض مثال 8,000 است خوب سری متوجه باش در این کوشن 8,000 future value معلوم است صحیح آلی PMT هم به ما داده که PMT چند است that is 1,000 صحیح شد future value اگر شما رو میگه که اگر شما 5 سال پس در بانک $8,000 داشته باشین که اینجا نوشته کردیم صحیح است و شما در آخر هر سال $1,000 شما در بانک دیپازیت میکنین که 5 سال ازش بیور میشه $8,000 years چند است 5 است شما پرسان میکنید اینجا کدام اینترست ریت استفاده شده شما اینترست ریتش چی کنین معلوم کنین صحیح است ببین یک بار دیگه برای شما تکرار میکنیم این کوشن هدفش چی است در این کوشن که است کوشن نمبر 7 شما رو میگن که اینجا تشریح میکنیم اگر شما در بانک $8,000 داشته باشین صحیح شد و هر سال در آخرش $1,000 شما دیپازیت میکنین 5 years همی کار میکنین 5 سال پس از یک $8,000 جور میشه شما رو پرسان میکنه که اینجا کدام اینترست ریت استفاده شده اینترست ریت is missing صحیح so ببین future value is given payment is given year is given so interest rate is given so in the کدام فرموله حل میشه دمی future value annuity دیو چرا بخاطر که از 5 years مسلسل که هست اینجا ما میفهمیم که ببین 5 years end deposit است به خاطر ما میفهمیم که annuities است از end deposit میفهمیم چی است که یه مربوطی ordinary میشه صحیح است به خاطر ما دمی future value ordinary annuity استفاده میکنیم که future value ordinary مرا داده و PMT که است اون مرا داده years هم معلوم است interest is missing so اینجا در این کوشن شما همه گی را وضع کنین چه قسم معلوم میشه یه را بر شما یک تریکش میگیم که در این سیچویشن شما چه قسم میتونین که را معلوم کنین صحیح است ببینین اینجا کویکلی بر شما حل میکنیم برق رفت خدا نکنه که چیزا کامپیوتر ما بند شود حالا ببین که دمی فیوچر ولیو ما کوشن که است زود بر شما حل میکنیم okay future value which is given that is 8,000 صحیح شد یک قسم مساوی P is given that is how much 1,000 okay all it is कि 1 plus R is given R is how much that is 10% so you should minus 1 sorry the R is not given but R is the interest is missing so they are asking about the interest so this is not given okay this is interest which is not given and this is what we try to find okay nav batawani chandas n is 5 n divided by I this I is not given so this inja hum I malum nis say mo I ra malum kanim wa injam I so in this question we mean in future value annuity this value is given P is given right I n is given only the R is missing so this R is missing here right and this R is missing I don't know how much is the R right so check this malum misha this factor case this is interest factor so yes more inja yak cheez missing as era malum mein karem era ke missing as shumo metan ke awal
هر دو طرف کې اس او بضریبی امی ترم اینترست فکتر تقسیم کنین ایرا که بضریبی اینترست ضریبش چند است اینجا 1000 است یک کتش کراس شد 8000 است 1000 سش کنین تقسیم کنین با این معنی که اینترست امی اینترست فکتر مساوی میشه با چند یه مساوی میشه با 8 چی 8 بسیار آسان میکنیم برای شما این معنی که امی ولیو که است اینجا 8 است چی است 8 است هر چیزی که است ولی چه قسم میفهم که این را خود در مجموع معلوم کنیم که امی اینترست فکتر خود 8 است مگر دمی امی اینترست نمعلوم است که اینترست چه قسم معلوم میشه که ما بفهمیم که اینجا اینترست ریت است این توسط تیبل بر شما به طور آسان میگیم که چه قسم میشه ببین ما تیبل میریم یه ولیو بر شما فایند اوت میکنیم ببین تیبل چه قسم معلوم میشه این تیبل آواز میکنیم این تیبل است صحیح است ببین اینجا تیبل خب اول د یې ټرم خو ما میفهمیم اینترست ما نمیفهمیم چی را میفهمیم صرف 5 میفهمیم صحیح است د فیوچر ویلیو انیویتی راشه استاد راځه دلته لږ پاتې دی ختمیږي د فیوچر ویلیو انیویتی کې است ببین به خاطر که فرموله را استفاده میکنیم فرموله فیوچر ویلیو انیویتی دیو است فرموله را استفاده میکنیم در این تیبل فیوچر ویلیو انیویتی دیو میریم future value innovative دیو کدامش هست ببین this is present value table است اینجا شما بیاین future اینجا چی هست future value interest factor innovative this is future value innovative table است حالا سال معلوم است به ما که سال چند است سال 5 است در این سال 5 ما میبینیم که چی است value 8 است ببین اینجا 8 است هر ولیو که نزدیک به 8 است اینجا 8 است 8.0 است و اینجا 8.2 است نه همون 8 را ما محاسبه کردیم فایند اوت کردیم با این ولیو که در سال پنجم این ولیو که محاسبه شده فکتر اینترست فکتر 8 است در 8 اینجا اینترست ریت چند است 24 است با این معنی که ما معلوم کردیم که the interest rate is how much here the interest rate we found is 24 so the interest rate is 24 right okay I'm just mentioning 24% this is the interest rate okay now just a minute here هما بر شما صرف محاسبه کنیم توسط table how you can find out using the function formula rate نوشته کنین rate number of year is 5 right and PMT is 1000 this is the payment and then we have present value is given 0 that is 0 and the future value is 8000 and شما رو گفتم که شما باید the minus نوشته کنین 8000 است minus نوشته کنین so 8000 یک تاکا 8000 برق نیست معلوم نمیشه که 0 کجاست okay 0 8000 so yes close the bracket and answer is coming look 24% dear students exactly the formula is calculating the same answer شما رو گفتم که توسط تیبل چه قسم معلوم میشه بسیار برای شما آسان کردیم امی ویلیو ها رو در این فرموله پوت کنین صحیح است و صرف یه اینترست فکتر میمونه اینترست فکتر یه اینترست فکتر شما باید محاسبه کنید که ما محاسبه کنیم که 8 آمد 8 را در تیبل دیدیم که در سال پنجم در سال پنجم ببین بخاطر که سال ما معلوم است 8 در اینجا معلوم کنیم که هر ولیو نزدیک به 8 است اینجا ببین اینترست چند است و اینترست از روی تیبل یک قسم شما میتونین محاسبه کنین صحیح است خب حالا می the last question which is question number 8 if the present value for 5 withdrawals of 1000 each happening at the end of each year same question as in 1000 as at the beginning of at the end of each year as ne magar in the present value ra pursuan mein karna this here is asking if the future value for 5 years end deposit is $1000 in the chess ki agar shuma $1000 the bank as bank maketion if you wanna get $1000 at the end of each year say yes how much what the present value bar shuma da right if the present value for 5 withdrawal of $1000 happening at the end of each year is $1000 by mana ki present value bar shuma that ki uchandas present value of annuity that is 3000 right 3000 year is 5
PMT is also given. How much is PMT? That is 1000. How much is the interest rate? بسیار آسان است. question number 8 چند است؟ question number 8 چی را میخواه؟ شما را میگن که اگر فرض مثال شما از بانک $1000 میکشین، صحیح؟ و در اخیر هر سال از بانک $1000 میکشین و شما 3000 پرزنت ولیوش هم معلوم است. به این معنی که شما $3000 در بانک دیپازیت کنین و از بانک هر سال $1000 بکشین. حالا اینجا interest rate چند است؟ if you do it for 5 years interest rate چند است؟ says so the same interest rate I'm just using here. Just use the rate, okay, and start the bracket here. Okay, number of years 5 and PMT is given, and that is 1000 and the present value is 3000, and just press enter. Okay, just as I have told you that this value should be negative, so the answer is 20%. We found that is 20%. Okay, dear students, again you can use the table. And how you can use the table? Just go to the table and find out the present value interest factor table. This is the future value, and come into the present value interest table, and just in the 5 years 5 شما ببینین مثل که با شما گفتم که 5 ببین 20%. This is the interest factor. شما interest factor معلوم کنین و پس معلوم کنین 20%. interest factor چه قسم معلوم میشه؟ بسیار آسان است که شما را تشریح کردیم که شما یه ولیو ها را شما پوت کنین. چی را پوت کنین؟ the formula present value interest factor. This is the present value interest factor formulas. This is present value of annuity, right? ये present value of annuity is ये را پوت میکنیم بس پر شما interest factor معلوم میکنیم. Let me just try. For example, the present value interest factor क्या है؟ با ما present value چقدر؟ The present value is given, and that is how much? That is 3000. Just I'm using this pen. Present value is 3000. Sorry for this, just a minute. Okay, present value is 3000, right? This is given. Okay, next the P is also given, that is 1000, right? And next, which is 1 minus 1 plus interest rate, this is not given because this is what we try to find out, and minus n which is minus 5, right? And divided by r is how much? This is not given. So dear students, this is the interest factor, right? This is what we try to find out because I is missing here. So the interest factor is equal to हर दो तरफ बजरीबी interest factor चिकुनिन तकसीम कुनिन इंजे 3000 चिकुनिन तकसीम कुनिन by 1000 by मन की 3 आमद शनामद 3 मादा table में बिनिम शिरमी बिनिम the साले पंजम 3 रमी बिनिम के द कुदाम जायस बिमिन साले पंजम में present value interest factor साले पंजम 3 द कुदाम जायस. This is not present value interest factor, come down. This is present value interest factor. Sale panjam 3 kudom jay kudom value nizdik ba 3 as yara mauch mekanim malum mekanim bibin in js ye value kes 3.2 as ne in j 2 as 2.9 as امی ویلیو بسیار نزدیک به 3 است به خاطر که این 2.99 است. این ویلیو که از 3 کمی زیاد است، یک کم است. 2.99 بسیار نزدیک به 3 است. به این معنی که این اینترست چند است؟ 20%. ببین این ویلیو که سال 5 است 2.99 که بسیار نزدیک به 3 است. Interest rate چند است؟ 20%. So this is you can find out through the table, but the same is 20% we have found using the Excel, dear students. Okay, I hope you have learned today's lecture and you have found how you can compute the interest rate using the Excel and how you can compute using the table. با امید که شما انشالله می اکسرسایز یاد گرفتین. اگر شما کدام مشکل دارین شما میتونین که در گروپ پرسان کنین. Have a nice time. Wish you good luck. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.